در این ویدئو میخوایم به افلاطون بپردازیم، فیلسوفی که از بزرگترین فلاسفه تاریخ هست. در مورد افلاطون گفته میشه که هر مسئله‌ای که فلاسفه پس از افلاطون اون رو مطرح کردند، میشه در رساله های افلاطون ردی از اون رو پیدا کرد. این جلسه شاید طولانی ترین جلسه ما در دوره فلسفه از صفر صفر باشه و برای درک فلاسفه بعد از افلاطون باید این جلسه رو خوب متوجه بشید و امیدوارم که من هم در این راه دانش و بیان لازم رو داشته باشم. بعد از این که این جلسه رو دیدید لطفاً به هم بگید که آیا اوکی هستید که ویدیوها انقدر طولانی باشه یا اگر لازم باشه ویدیوهای طولانی رو در 2 جلسه ضبط کنم. در ابتدا سطرهایی از کتاب سرگذشت فلسفه رو با هم میخونیم و دوباره برمیگردم به خدمتتون. افلاطون، پیوند دادن جهان آدمی و جهان مجرد. گفته است مشهور که تمامی فلسفه غرب پانوشتی است به افلاطون. علت آن است که نوشته های او دستور کاری تعیین کرده که کمابیش میتوان گفت از آن پس کل فلسفه و نه فقط فلسفه اخلاق آن دستور کار را پی گرفته است. توضیحی در مورد تیتر کتاب باید بدم. ما در فلسفه پارمنیدس دیدیم که جهان به 2 ساحت تقسیم شده. جهانی که با حواسمون اون رو درک میکنیم و جهانی که عقل اون رو میشناسه. اما پارمنیدس به این اشاره نکرد که چه ارتباطی بین این 2 جهان وجود داره. این نکته‌ای هستش که افلاطون سعی میکنه اون رو حل بکنه. منظور از جهان آدمی همون جهان مادی هستش که حواس 5گانه ما اون رو درک میکنن و جهان مجرد هم جهان غیر مادی هست که صرفاً عقل اون رو میتونه درک بکنه. پس یک اصطلاح فلسفی هم اینجا یاد گرفتیم، مجرد یا همون ابسترکت، یعنی غیر مادی. از هیچ یک از فلاسفه‌ای که تا کنون موضوع بحث ما بوده نوشته‌ای بر جا نمانده. از این رو هرچه درباره آنها می‌دانیم از اشارات و نقل قول‌های موجود در آثار اندیشمندان بعدی است که با آنها و یا با کارهای آنها آشنایی داشتند، کارهایی که از بین رفته است. بعضی از این ارجاع‌ها و نقل قول‌ها مبسوط ولی ناکامل و دست دوم است. سقراط اصلاً چیزی ننوشت و تنها از طریق نوشته‌های دیگران است که چیزهایی درباره‌اش می‌دانیم. با این حال درک روشنی از شخصیت او داریم. در مورد سقراط منبع اصلی ما افلاطون است که یکی از شاگردان او بود. افلاطون نخستین فیلسوف غربی است که آثارش سالم و دست نخورده باقی مانده است. از این گذشته دلیل داریم که میگوییم تقریباً همه نوشته‌های او اکنون در اختیار ماست. و اما درباره استاد او سقراط بسیارند کسانی که وی را بزرگترین فیلسوف همه اعصار می‌شمارند. در ادامه کتاب قراره در این مورد حرف بزنیم که افلاطون آثاری که نوشت به شکل محاوره بود، یعنی کاراکترهای مختلفی که هر کدوم نماینده یک اندیشه هستند با همدیگه به دیالکتیک میپردازند و پای ثابت همه این محاوره ها سقراط هستش. در آثار اولیه افلاطون به نظر میرسه که افلاطون دقیقاً خواسته اندیشه های خود سقراط رو از طریق کاراکتری که در محاوراتش آفریده به خواننده بشناسونه. اما بعدها، یعنی در آثار بعدی افلاطون، شروع میکنه اندیشه های خودش رو باز هم از زبان همون کاراکتر سقراط بازگو میکنه. توضیحات بیشتر رو بریم از کتاب بخونیم. افلاطون سقراط و سقراط افلاطون. افلاطون 31 ساله بود که سقراط در سال 399 پیش از میلاد به هلاکت رسید. افلاطون در طول محاکمه او در دادگاه بود. رشته حوادث مربوط به این محاکمه میباید تجربه‌ای تکان دهنده برای او بوده باشد، چرا که او سقراط را بهترین، داناترین و عادلترین انسان می‌دانست.
پس از مرگ سقراط، افلاطون دست به انتشار رشته‌ای گفت و شنود فلسفی زد که سقراط همواره چهره اصلی این گفت و شنود هاست و مخاطبان را در زمینه مفاهیم اساسی اخلاق و سیاست سوال پیچ می کند و با پرسش‌هایش افراد را به اصطلاح کله پا می کند. افلاطون ظاهراً از این کار دو هدف داشت. یکی تمرد و اعتراض بود، یعنی می‌خواست بر تعالیم سقراط که رسماً محکوم شده بود از نو صحه گذارد، و دیگر آن که میل داشت از استاد محبوبش اعاده حیثیت کند و نشان دهد که او نه تنها جوانان را از راه به در نمی برد، بلکه ارزنده ترین آموزگار آنها بود. پژوهشگران عموماً عقیده دارند که منبع اصلی اندیشه ها در گفت و شنودهای افلاطون با گذشت سالیان تغییر کرد. از ضرورت‌های هنری و گزارشگری متعارف که بگذریم، مکالمه‌های اولیه حاوی تصویری کمابیش دقیق از سقراط تاریخی است. مباحث مطرح شده مباحثی است که سقراط واقعی پیش کشیده و چیزهایی که افلاطون از زبان او میگوید حرف‌هایی است که خود از او شنیده بود. ولی وقتی کار به انجام رسید، افلاطون دید خوانندگان شایقی پیدا کرده است که مطالب بیشتری می‌خواهند و از آنجا که مطلب برای گفتن زیاد داشت، به نگارش و انتشار گفتگوها ادامه داد، چون این شکل مکالمه از زبان سقراط در مقام چهره اصلی گفت و شنودها دیگر پذیرفته و همه پسند شده بود. منتها حالا افکار خود افلاطون بود که از زبان سقراط بیان می‌شد و این به ناگزیر برای محققان مسئله ایجاد می‌کند که در مکالمات کجا سقراط واقعی لب فرو می‌بندد و خود افلاطون در سخن می‌آید. شاید هم این مشکل را هرگز نتوان به نحو رضایت بخش حل کرد. ولی جای تردید نیست که مکالمه‌های نخستین و بعدی افلاطون بیانگر فلسفه دو فیلسوف مختلف، اولی سقراط و دومی افلاطون است. اولی صرفاً با مسائل فلسفه اخلاق و فلسفه سیاست سر و کار دارد و مسائل فلسفی جهان طبیعت را نادیده می‌گیرد. یکی از باورهای بسیار راسخ این فیلسوف اول یکی دانستن فضیلت و معرفت است. همچنین او معرفت یا شناخت را یکسره از راه گفتگو و بحث و جدل می‌جوید. هیچ یک از این خصوصیات در مورد فیلسوف دوم صدق نمی‌کند. این یکی، افلاطون، با شور و حرارت هرچه تمامتر به همه فلسفه، چه فلسفه مربوط به جهان طبیعت و چه فلسفه طرز رفتار ما در زندگی شخصی دلبسته است. هیچ وجه هستی نیست که کنجکاوی وی را بر نینگیزد. نه تنها به ریاضیات و فیزیک علاقه‌مند است، بلکه اینها را کلید فهم جهان طبیعت می‌داند. در بالای در آکادمی او این عبارت نقش شده است: کسی که ریاضی نداند اجازه ورود به اینجا ندارد. بسیاری از مهمترین آموزه‌هایش آنقدر با توضیح و تفصیل بیان شده که آنها را در حقیقت نمیتوان مکالمه خواند، چون گاه و بیگاه چهره مقوایی سر برمی‌آورد و برای خالی نبودن عریضه یک بله واقعاً یا این را باید پذیرفت یا چیزی از این قبیل میگوید. این افلاطون در ضمن نمیپذیرد که فضیلت صرفاً شناخت حق است. از مواردی که او همواره در آن با سقراط همراه است، یکی پذیرش این نظر است که یگانه آسیب واقعی که میتواند به شخص برسد آسیب به روح است و بنابراین بهتر است که انسان به ناحق رنج بکشد اما خود مرتکب عمل ناحق نشود. و دیگر اینکه او هم مانند سقراط به تفکر مستقل، بدیهی نشمردن هیچ چیز و به زیر سوال بردن همه چیز و همه کس پایبند است. و همین باور اخیر بود که در طی سالیان او را تا آنجا پیش برد که از شارح آرای سقراط بدل شد به فردی که آرا و اندیشه‌های
مستقل خود را به زبان می آورد. مگر نه این که سقراط به همه یاد میداد بیاندیشند و برای خود و مستقل از هر مرجع و صاحب نظری بیاندیشند. پس تفکر به شیوه سقراطی یعنی که افلاطون مستقل از سقراط برای خود بیاندیشد. به سخن دیگر، او با جدا شدن از سقراط به سقراط پیوست. در سطرهایی که خوندیم این بند وجود داشت که افلاطون در ضمن نمیپذیرد که فضیلت صرفاً شناخت حق است. افلاطون نظر استادش سقراط رو قبول داشت که فضیلت مساوی معرفت است، یعنی معرفت داشتن به خیر خودش به تنهایی میتونه باعث بشه که ما از خطا دور بمونیم. اما به نظر میرسه برایان مگی یعنی نویسنده این کتاب میخواد با این حرف اشاره کنه به این که افلاطون فضیلت رو به 4 دسته تقسیم میکنه. اولی حکمت که همون معرفت رو شامل میشه و هماهنگ هست با نظر سقراط، و دوم شجاعت، سوم خویشتن‌داری و 4م عدالت. استاد اول افلاطون پس از مرگ سقراط 50 سال دیگر عمر کرد و در 81 سالگی جان سپرد. در طول این مدت بیش از 20 مکالمه کوتاه و بلند از 20 تا 300 صفحه با مقیاس چاپ امروزی منتشر کرد. مشهورترین اینها یکی جمهوری است که عمدتاً درباره ماهیت عدالت است و افلاطون در ضمن مسائل دیگر در آن می‌کوشد طرحی کلی برای حکومت آرمانی به دست دهد، و دیگری میهمانی یا سمپوسیون که پژوهشی است در باب کیفیت عشق. بقیه اغلب به نام کسی است که در گفتگو همسخن اصلی سقراط است. بدین ترتیب مکالماتی داریم با عنوان فایدون، لاخس، ایوتوفرون، تئتتوس، پارمنیدس، تیمائوس و از این دست. این گفت و شنودها از جمله آثار ادبی بزرگ جهان هستند. علاوه بر اینکه مباحث عالی فلسفی هستند، به زبانی زیبا نگاشته شدند. بسیاری از زبان پژوهان آنها را شیواترین نثر یونانی می‌دانند. شاید شورانگیزترین آنها که بهتر است پیش از بقیه خوانده شود، مکالماتی است که مستقیما به شرح محاکمه و مرگ سقراط می‌پردازد، یعنی کریتون، دفاعیه یا آپولوژی و فایدون. به نظر می آید آپولوژی سخنرانی سقراط در دادگاه در دفاع از خویش است و توجیه زندگیش محسوب می شود. برای اینکه بیشتر با آثار افلاطون آشنا بشین، برای نمونه یکی از آثار رو بهتون نشون میدم. رساله فایدون یا فدون رو میبینید. مترجم توی پاورقی نوشته که فایدون از دوستان نزدیک سقراط بود و موقع مرگ سقراط کنار تختش به سخنانش گوش میداد. محاوره با اکرکرات یا اشکرات شروع میشه که یکی از فیثاغورسیان معاصر سقراط بود. داخل پارانتز این رو هم بگم که توی این ترجمه فکر میکنم که شکل فرانسوی اسامی آورده شده. فدون: آیا روزی که سقراط در زندان زهر آشامید تو خود در کنارش بودی یا آنچه میدانی از دیگری گرفته ای؟ فدون در جوابش میگه که خودم آنجا بودم اشکرات. و اشکرات بهش میگه که خب پیش از مردن از چه چیزی سخن گفته و سرانجامش چگونه بوده است؟ آرزو میکردم که این را بدانم. حقیقت این که از همشهری های فلوسی من حتی یک نفر هم در آن موقع در آتن نبوده است و از دیرباز تا کنون هیچ بیگانه ای که خود آنجا بوده پیش ما نیامده تا در این باره اطلاعات درستی به ما بدهد، جز این که پس از نوشیدن زهر مرده است و راجع به بقیه موضوع نتوانستند چیزی به ما بگویند. به عنوان نمونه این چند سطر رو از آثار افلاطون با همدیگه خوندیم. بریم سراغ ادامه کتاب سرگذشت فلسفه. افلاطون را باید هم هنرمند و هم فیلسوف شمرد. همچنین او بود که الگوی نخستین مدرسه عالی را پدید آورد.
آکادمی نام مؤسسه‌اش بود و چون در آنجا به افراد بالغ درس میداد، این کلمه به مرور زمان نام هر بنایی شد که شاگردان بزرگسال در آن آموزش عالی می‌دیدند. وجود مثالی. مشهورترین آموزه افلاطون نظریه صورتها یا مثل است که در اینجا هر دو به یک معناست. در این معنا این دو اصطلاح را در زبان انگلیسی معمولاً با حرف بزرگ می نویسند تا روشن شود منظور مفهوم افلاطونی آنهاست. من یک توضیح کوتاهی در باب وجود مثالی بدم و بعدش ویدیویی که قبلا مفصل در مورد این رابطه ضبط کردم رو لینکش رو براتون میذارم و حتما اون رو برید و تماشا کنید. از اینجا شروع میکنم که افلاطون معتقد بود که جهان محسوس جهان واقعی نیست و جهانی مستقل از این جهان وجود داره که جهان آیدیاها و فرمز هست. دارم در مورد اصطلاحات فلسفه افلاطون صحبت میکنم. معانی که از این واژه‌ها در کاربرد عادی داریم رو فعلا نادیده بگیرید. افلاطون برای توضیح فلسفه خودش از این دو واژه آیدیا و فرم استفاده میکنه که در فارسی ترجمه شده مثال و صورت. البته کلمه های دیگه هم هستش. اما این آیدیاها یا فرم ها چی هستند؟ اینها در واقع یک سری چیزهایی هستند که زیربنای جهان محسوسند و مفاهیم این جهان در واقع کپی هایی هستند از آیدیای خودشون که واقع در جهان آیدیاها هستند. شما برای مفاهیمی مثل زیبایی و شجاعت مصداق‌هایی در ذهنتون دارید. اما این که مثلا خود زیبایی فارغ از این که در یک گل یا در چهره یک انسان بروز پیدا کنه، در جهان محسوس اون رو نداریم. به عبارت دیگه زیبایی محض در جهان محسوس نیست، بلکه زیبایی صرفاً در چیزهای دیگه ظهور پیدا میکنه. افلاطون میگه اون زیبایی محض در جهان مثال هاست و گل به این دلیل زیباست که از اون آیدیای زیبایی بهره گرفته و تقلیدی از اون هستش. دیگر مفاهیم هم به همین منوال هستند. همونطور که گفتم 1 سال پیش یک ویدئویی ضبط کردم که کامل این مسئله رو توضیح دادم. حتما توصیه میکنم که برید اون رو بعد از این ویدئو تماشا کنید. پیشتر گفتیم که وقتی سقراط میپرسید زیبایی چیست یا شجاعت چیست، قصدش تعریف واژه نبود، بلکه میخواست ماهیت نوعی هستی مجرد را که واقعاً وجود دارد کشف کند. وی این هستی ها را موجود در زمان یا مکان خاصی نمیدانست. اینها به نظر او دارای گونه‌ای وجود کلی مستقل از زمان و مکان بودند. تک تک اشیاء زیبا که در جهان روزمره ما وجود دارد و یک یک اعمال شجاعانه‌ای که افراد بشر انجام می‌دهند همیشه ناپایدار و گذرایند. اما از جوهر جاوید زیبایی حقیقی و شجاعت حقیقی بهره ورند و اینها مثل ماندگارند، به خودی خود وجود دارند. افلاطون این نظریه تلویحی درباره ماهیت اخلاقیات و ارزش‌ها را برگرفت و آنها را به همه هستی تعمیم داد. هر چیز در این جهان ما بدون استثناء به زعم او نسخه بی‌دوام و فسادپذیر چیزی است که صورت مثالی آن خارج از زمان و مکان وجود زوال ناپذیر و دائمی دارد. دو اصطلاح صورت و مثال از همین جا آمد. افلاطون این نتیجه گیری را با استناد به منابع گوناگون تحکیم کرد. برای نمونه به نظرش رسید که هرچه به بررسی‌های خود در فیزیک ادامه دهیم روشن‌تر می‌شود که در هر چیز جهان مادی نسبت‌های ریاضی وجود دارد. تمامی کیهان نمایانگر نظم، هماهنگی و تناسب است، یا به زبان امروزی تمامی فیزیک را می‌توان از راه معادلات ریاضی شرح داد. افلاطون به پیروی از فیثاغورس این را بدان معنا گرفت که در زیر سطح آشفته و پریشان جهان روزمره نظمی وجود دارد واجد کمال و بسندگی ریاضیات. این نظم را نمیتوان به چشم دید، ولی مغز بدان دسترسی دارد
و خرد آن را در می‌یابد. از همه مهمتر چنین نظمی وجود دارد و زیربنای هستی را تشکیل می‌دهد. افلاطون برای اجرای این پژوهش ویژه گروهی از ریاضیدانان برجسته زمانش را به آکادمی آورد و در سایه حمایت او گام‌های بلندی در پیشبرد جنبه‌های گوناگون ریاضیات و آنچه اینک علوم می‌خوانیم برداشته شد. اینها همه آن هنگام جزئی از فلسفه شمرده می‌شدند. به نظر میرسه که یک اختلاف نظر بین برایان مگی و کاپلستون وجود داره سر این که آیا ایده‌ها دارای مکان هستند یا نه. البته مسائلی که در فلسفه افلاطون بین مفسران اختلاف نظر وجود داره کم نیستند. افلاطون و مسیحیت. این نگرش که افلاطون با توانایی فراوان آن را در مباحث بسیاری بست و پرورش داد، به این نظر انجامید که کل هستی قابل تقسیم به دو ساحت است. یکی جهان پیدا، جهان به نحوی که حواس ما در می‌یابد. جهان معمولی هر روزی ما، جهانی که در آن هیچ چیز پایدار و ثابت نیست، یا به زبان خود افلاطون جهانی که در آن هر چیز پیوسته در حال چیزی دیگر شدن است و هیچ چیز مدام برقرار نمی‌ماند. مخفف این صورتبندی این است: همه چیز شونده است، هیچ چیز باشنده نیست. هر چیز به وجود می آید و در می گذرد. همه چیز ناکامل است و فساد می پذیرد. این جهان زمان و مکان یگان جهانی است که دستگاه حسی انسانی ما می تواند دریابد. اما ساحت دیگری هم هست که نه در زمان و مکان و نه در دسترس حواس ماست و در آنجا ثبات و نظم کامل حکم فرماست. این جهان دیگر هستی بی زمان و نامتغیری است که جهان روزمره ما تنها اشاره‌ای مختصر و نارسا به آن است. اما همین جهان است که هستی واقعی دارد، زیرا تنها آن است که ثابت و تزلزل ناپذیر است. تنها آن است که هست و مدام در حال تبدل و تبدیل به چیز دیگری نیست. وجود این دو ساحت برای ما افراد بشر همان پیامدهایی را دارد که برای هر چیز دیگر دارد. بخشی از ما قابل رؤیت است، اما بخش دیگری در درون ما نهفته است که ذهن ما میتواند به آن آگاهی یابد. بخشی که دیده می شود عبارت است از جسم ما و اشیاء مادی که مصداق قوانین فیزیکی اند و در ساحت زمان و مکان به سر می برند. جسم ما انسانها به وجود می آید و سپس می میرد. پیوسته ناکامل می ماند. هر لحظه بگونه است و همواره زوال می پذیرد. ولی این جسم ما صرفاً خلاصه و مختصری است از چیزی که آن هم از ماست، منتها غیر مادی، ابدی و فساد ناپذیر است. چیزی که می توان نام آن را روح نهاد. روح‌ها صور جاودانی اند. مرتبه ای از هستی که قلمرو آنهاست زمان و مکان نمی شناسد، بلکه قلمرو همه صورت‌های نامتغیری است که واقعیت غایی را می سازند. خوانندگانی که در سنت مسیحی بار آمدند فوراً این نظر را آشنا می یابند. علت آن است که مکتب فلسفی چیره در دنیای یونانی معاب که مسیحیت در آنجا بر صحنه آمد و رشد یافت سنت افلاطونی بود. عهد جدید به یونانی نوشته شد و بسیاری از متفکران ژرفاندیش صدر مسیحیت به شدت مراقب بودند که آیات و الهامات مذهبشان را با آموزه‌های اصلی افلاطون وفق دهند. بدین قرار مهمترین این آموزه‌ها در تفکر مسیحیت ارتدوکس جذب شد. زمانی بسیار متداول بود که سقراط و افلاطون را مسیحیان پیش از مسیح بخوانند. مسیحیان بیشماری باور داشتند که رسالت تاریخی این اندیشمندان یونانی آن بود که برای جنبه‌های مهمی از مسیحیت مبنای نظری فراهم آورند. کشف تفصیل این ربط‌ها و پیوندها از جمله مشغله‌های شمار زیادی از حکمای قرون وسطی بود.
بدیهی است که افلاطون نه مسیحی بود نه یهودی و فارغ از هر گونه سنت یهودی مسیحی به نتایج خود رسید. واقعیت این است که او با استدلال فلسفی به این نتایج رسید و لازمه منطقی این نتایج ایمان به خدا یا قبول وحی نیست، چنان که بسیاری افراد غیر مذهبی هم طی ادوار پس از او تمامی یا قسمتی از فلسفه او را پذیرفتند. افلاطون خود در واقع به مرور صورتهای مثالی را چون کامل میپنداشت آسمانی شمرد و همچنین مانند فیثاغورس به تناسخ اعتقاد یافت. اما بیشترین نفوذ فلسفی افلاطون بر اندیشمندانی بوده است که در این موارد به راه او نرفتند و بعضی از اینها کاملا بیدین بودند. خب در این چند بندی که خوندیم مطلب فلسفی برای توضیح وجود نداشت و مطالب کاملا شفاف بودند. به هر حال بخش بعدی به جریان مخالفت افلاطون با هنر میپردازه. به طور خلاصه من توضیح میدم که چرا افلاطون با هنر رابطه خوبی نداشت. افلاطون معتقد بود که جهان محسوس خودش یک تقلید از جهان ایده‌ها هستش و در واقع یک درجه پایین تر از حقیقت هست و کار هنرمند هم این هستش که از جهان محسوس تقلید کنه. بنابراین هنر تقلیدی از تقلید هست و ما رو از حقیقت قرار دورتر کنه. من با کمال احترامی که برای افلاطون قائل هستم، اما همچنان فکر می کنم که افلاطون در مورد هنر تفکرش پخته نبود و شاگردش ارسطو هم به استدلالش در رابطه با هنر ایراد میگیره. اگر دوست داشتید چیزی کاملتر در این مورد بخونید میتونید مراجعه کنید به تاریخ فلسفه کاپلستون جلد 1 بخش هنر افلاطون. دشمنی افلاطون با هنر. به باور افلاطون هدف نهایی هر آدم هوشمند در زندگی باید آن باشد که رویه بیرونی چیزها را بشکافد و به درون آنها راه یابد. این را به نوبه خود میتوان نوعی عرفان فکری دانست، چون وصول به آن مستلزم درک عقلانی جهان مثال هاست که روح در آن وجود دارد و همچنان تا ابد وجود خواهد داشت. به این اعتبار هدف زندگی بسیار شبیه است به تمرین مرگ که به گفته سقراط در فایدون دقیقاً کاری است که فیلسوف می‌کند. برای تحقق این امر بدیهی است که فرد باید به ورای چیزهای زودگذر فناپذیری که جهان حسی را تشکیل می‌دهد بنگرد و خود را از جاذبه‌ها و فریبندگی‌های آنها برهاند و همین ضرورت است که افلاطون را به دشمنی با هنر سوق می‌دهد. او برای هنرها ماهیت تصویرگری و بازنمودی قائل است و بر آن است که آنها حواس ما را بسیار به خود جلب می‌کنند و البته هرچه هنر زیباتر ناگزیر این گیرایی بیشتر. کارهای هنری به نظر او فریبندگی مضاعف دارند، چون صورت خیالی چیزهایی هستند که خود صور خیالی اند. اینها چیزهای ناپایدار این جهان را زرق و برق می دهند. پیوند عاطفی ما با این چیزها را غنا می بخشند و بدین طریق ما را از وظیفه واقعی ما دور می دارند. وظیفه ما برگذشتن از سطح این چیزها و وصول به واقعیت بی زمان و غیر حسی ورای آنهاست. به همین جهت این هنرها برای روحمان مخاطره آمیزند و در جامعه آرمانی نباید آنها را راه داد. این آموزه افلاطون از آن پس یار و یاور و بهانه کسانی بوده است که می‌خواستند هنرها را ممنوع یا محدود کنند. افلاطون فرد بشر را ساخته شده از 3 عنصر متضاد شهوت، عقل و اراده می‌بیند و نیز ضروری می‌داند که خرد از راه اراده ناظر و حاکم بر شهوت‌ها باشد و از این ارزیابی افراد به نظر مشابهی درباره کل جامعه می‌رسد.
در جامعه آرمانی او یک طبقه میانی پلیس که آنها را نیروی امدادی می‌خواند، عهدهدار نظم بخشیدن به توده‌ها تحت رهبری طبقه حاکمی آگاه از فلسفه است و این طبقه حاکم پاسداران کل جامعه هستند. با این توصیف جامعه آرمانی افلاطون ظاهراً شبیه جوامع کمونیستی قرن 20 است و واقعاً هم افکار سیاسی افلاطون در طول قرنها بسیار تأثیرگذار بود، به خصوص بر فلسفه‌های توتالیتر ناکجا آبادی چپ و راست که در قرن 20 رواج یافتند. بحث هنر اینجا ارتباط پیدا کرده با علم النفس و سیاست افلاطون. افلاطون نفس انسان رو شامل 3 جزء میدونه: جزء عقلانی، جزء همت و اراده و جزء شهوانی. افلاطون جزء عقلانی رو به عرابران تشبیه میکنه و اراده و شهوت رو به 2 اسب که عرابران باید این 2 اسب رو در جهتی که خودش میخواد برونه. اما در بحث فلسفه سیاسی افلاطون من بخش‌هایی از ویدئویی که در رابطه با این بحث قبلا ضبط کردم رو بهتون نشون میدم و لینک کاملش رو هم در ویدئو میذارم. اگر خواستید میتونید برید همش رو تماشا کنید. دیدگاه افلاطون نخبه گرایانه بود، یعنی معتقد بود که کسی باید افسار حکومت رو به دست بگیره که یک فرد نخبه و متخصص اون کار باشه و حکومت رو نباید به دست توده مردم دادش. افلاطون میگه که شما وقتی که میخواید به یک سفر دریایی برید، انتخاب میکنید که ناخدایی داشته باشید که اون رو از طریق رأیگیری و با نظر اکثریت انتخاب کردند یا کسی رو انتخاب کردند که متخصص هست و شایسته این کار. مطمئناً شخص دومی رو انتخاب میکنید که با اون به سفر دریایی برید و حکومت هم میگه همینطور هستش. اگر به دست افراد غیر متخصص بیفته اون کشور قرار نابود بشه. افلاطون پیشنهاد میکنه که جامعه به 3 طبقه تقسیم بشه: طبقه فیلسوف پادشاه، طبقه پاسداران و طبقه پیشوران. افلاطون معتقده که پادشاه باید فیلسوف یا فیلسوفان باشند تا بتونن در موقعیت‌های مختلف بدونند که طرف عدالت کدومه و به اون دستور بدند و به اون عمل کنند. اما برای عملی کردن دانسته خودش نیاز به طبقه پاسداران داره. طبقه پاسداران کسانی هستند که شجاعتشون بر شهواتشون غلبه کرده و در انتها طبقه سوم که همون پیشوران هستش. این اشخاص استعداد فیلسوف شاه شدن و پاسدار شدن رو ندارند و باید به کارهای دیگه‌ای که در اون استعداد دارند مشغول بشند. شاگردان نابغه. فلسفه افلاطون و فلسفه فلاسفه‌ای که زیر نفوذ او رشد یافتند 600 یا 700 سال فلسفه چیره اروپا بود، تا اینکه اندیشه مسیحی به مقام قابل مقایسه‌ای با آن فلسفه ها رسید و سپس بر آنها برتری یافت. با استعدادترین جانشین افلاطون که اندکی پس از او آمد، شاگردش ارسطو بود که کارهایش آنقدر اهمیت دارد که مستقلاً درباره‌شان به بحث مبسوط خواهیم پرداخت. ارسطو خود سنتی در فلسفه بنیاد نهاد که نه تنها متفاوت با فلسفه افلاطون که اغلب در تعارض با آن است. با این حال ارسطو چندین جا وقتی می‌خواهد شاگردان افلاطون را توصیف کند از ضمیر ما استفاده می‌کند. از ارسطو که بگذریم، فیلسوف برجسته دیگری که کاملاً از آموزه‌های افلاطون بهره گرفت، صدها سال بعد در قرن سوم پس از میلاد پدید آمد، یعنی در زمانی که دوران آن آموزه‌ها داشت به پایان می‌رسید. او فلوتین یا پلوتینوس بود که در 204 پس از میلاد متولد شد و در 269 از دنیا رفت. فلوتین با وجود نام رومیش مصری بود، اما به یونانی می نوشت و می توان او را آخرین فیلسوف بزرگ یونان، انتهای سلسله‌ای که با تالس در قرن ششم پیش از میلاد آغاز شد و در حقیقت آخرین فیلسوف نامدار دوران کهن خواند.
اندیشه های او رگه های عرفانی فلسفه افلاطون را بسط داد و به نام مکتب نوافلاطونی شناخته شد. فلوتین مسیحی نبود و هرگز در نوشته‌هایش نامی از مسیحیت نبرد. با این وجود فلسفه او به طرز چشمگیری نزدیک به فلسفه قدیس آگوستینوس و قدیس توماس آکویناس است که بزرگترین فلاسفه مسیحیت در کل هزاره بعدی بودند. تأثیر فلوتین بر رشد اندیشه مسیحی شگرف بود. دین اینگ، نویسنده مسیحی معروف قرن 20، وی را چنین توصیف می‌کند: متفکری بزرگ که همواره باید نماینده کلاسیک فلسفه عرفانی شمرده شود. هیچ متفکر عرفانی دیگری در قدرت و بصیرت و نفوذ معنوی ژرف به پای فلوتین نمی رسد. فیلسوف عارف. نوشته‌های فلوتین بیش از هر کس دیگری پیش از او بجز خود افلاطون فلسفه افلاطونی را کانون رشد فکری مسیحیت ساخت. فلوتین معتقد بود از آنجا که هستی غایی متشکل از صور مثالی افلاطون است، پس آنچه وجود دارد در نهایت ذهنی است و بنابراین برای اینکه چیزی وجود یابد ابتدا باید به فکر آید. به نظر او هستی دارای 3 سطح است. سطح فرودین که افراد بشر در آنند روح است. سطح میانین که صورتهای مثالی در آن سطح دریافت می‌شوند عقل است. سطح فرازین سطح خیر یا نیکی است. انسان‌های اندیشمند می‌کوشند برای کسب یگانگی با نیکی سوی بالا روند. مسیحیان این پندار را به زبان آیین خود برگرداندند و گفتند جهان در ذهن خدا آفریده شده است و آدمیزاد در آرزوی وحدت با خداوند است که خیر مطلق است. خب مطالبی هم خوندیم در رابطه با ارسطو و فلوتین. جلسه بعدی مفصل قراره در مورد ارسطو صحبت کنیم. بخشی که از کتاب سرگذشت فلسفه باقی مونده مربوط میشه به تمثیل غار افلاطون. قبل از این که به کتاب بپردازیم ویدئویی که مفصل توضیح دادم که تمثیل غار افلاطون جریانش چی هستش براتون به نمایش میذارم. بعدش هم سخنان برایان مگی رو در این رابطه از کتاب بخونیم و بعدش از خدمتتون مرخص میشم. افلاطون در کتاب 7 جمهوریش یک مثالی رو میاره به نام تمثیل غار که برای فهم مسئله معرفت شناسیش خیلی خوبه. جریان از این قراره که یک غاری رو تصور کنید که دهانش به سمت روشنایی هست و ته اون یک دیواری هستش که تاریکه و در این میان یک سری افراد طوری به قل و زنجیر کشیده شدن که فقط روبروشون رو که دیوار تاریکی هستش رو میبینند و حتی خودشون و بقیه رو هم نمیتونن ببینند. در بین این دهانه غار و این افراد یک آتشی روشن هستش که باعث میشه که یک سایه هایی رو روی اون دیوار بیاندازه و بین این آتش و اشخاص زنجیر شده هم یک سری افراد هستند که مجسمه ها و پیکرهایی رو تکون میدند و افرادی که اونجا غل و زنجیر شدند فقط اون سایه های اون پیکرها رو دارن میبینند و چیز دیگه ای رو نمیبینند و چون همیشه اینها رو دیدند و چیز دیگه ای رو ندیدند گمان میکنند که اون سایه ها واقعی هستند و همه چیز همین سایه ها هست. مراد از این افراد زندانی شده افراد عادی و عوام هستند که چشمشون فقط یک سری سایه دیده و چیز دیگه ای رو ندیده و اون سایه ها هم طبیعتی هستش که به طور محسوس ما داریم با حواسمون درک میکنیم. از اونجایی که این افراد زندانی هیچ وقت نور ندیدند و چشمشون به نور عادت نداره، حتی اگر سرشون رو برگردونن و نور رو ببینند قرار چشمشون کور بشه و گمان کنند که نور یک چیز غیر واقعیه و سایه ها واقعی هستن چون اونها رو میبینند. افلاطون میگه که علت این که افراد عادی فقط سایه ها رو میبینند و چشمشون به نور حساسیت داره این هستش که تحت تاثیر شهوات و تعصبات و
زبان و خطابه و شعر هستند و به این خاطره که جز سایه چیزی نمیبینند. افلاطون میگه فیلسوف باید با کنار گذاشتن اوهام و تکیه بر عقل خودش رو از قل و زنجیر جدا کنه و ببینه که اون چیزی که سایه هایی که در مقابلش بود چیزی جز پیکرها و مجسمه هایی نیستن که به صورت مصنوعی داشتن تکون میخوردند. و البته فهم این هم درجه والای معرفت نیست و فقط یک حد متوسط از معرفت هست. من اینجور تفسیر میکنم که وقتی فیلسوف میفهمه اون سایه هایی که مقابلش هست واقعی نیستن، در حد نظری متوجه وجود عالمی غیر از عالم محسوس هستش و فعلا به اون مرتبه بالا و نهایت معرفت نرسیده و بالاترین مرحله معرفت در بیرون غار هست و اون خورشید هست. به طب کسی که عمری در یک غاری زندگی کرده که تاریک بوده، وقتی که میاد بیرون غار و خورشید رو میبینه چشمش تحمل نور اون خورشید رو نداره و افلاطون داره از این مثال استفاده میکنه و میگه که فهم حقایق واقعی در واقع بسیار سخت هست و به راحتی به دست قرار نیست بیاد. البته افلاطون به این هم اشاره میکنه که وقتی فیلسوف میره و یک سری حقایق واقعی رو به چشمش میبینه و میاد به اون زندانیا میگه که این چیزی که شما دارید میبینید صرفاً سایه هستند، احتمالاً اون زندانیان اون رو بکشند و منظورش گویی همون جریان اعدام سقراط باید باشه. یک افسانه فلسفی، افسانه غار. مشهورترین قطعه در کل نوشته‌های افلاطون در جمهوری آمده و به افسانه غار معروف است. افلاطون در این قطعه نظرش را درباره وضعیت بشر و به ویژه شناخت انسانها از کل واقعیت به صورت نمادین بیان می‌کند. می‌گوید غار بزرگی را تصور کنید که از راه دهلیزی دراز به جهان خارج وصل است. درازی دهلیز مانع نفوذ روشنی روز به داخل غار می‌شود. در آنجا گروهی زندانی رو به دیوار ته و پشت به دهانه غار دارند. دست و پا و گردنشان چنان بسته شده که نمیتوانند سرشان را تکان دهند. بنابراین نمیتوانند همدیگر و یا حتی هیچ یک از اندامهای خود را ببینند. یگانه چیزی که به چشم می آید دیوار روبروست و اینها تمام عمر در این حالت بودند و از چیزی دیگر شناخت ندارند. پشت سر آنها در غار آتشی شعله‌ور است. بدون آنکه زندانیان بدانند، بین آتش و آنها خاکریزی به بلندی قامت انسان قرار دارد و در سوی دیگر این خاکریز افرادی مدام در آمد و رفتند و چیزهایی روی سر حمل می کنند. نور آتش باعث می شود که سایه این اشیا بر دیوار روبروی زندانیان بیفتد و پژواک صدای باربرها از دیوار به گوش آنها می رسد. افلاطون می گوید در این حالت یگانه چیزی که زندانیان در طول حیاتشان مشاهده یا تجربه می کنند همین سایه ها و همین صدا هاست و در این شرایط طبیعی است که گمان برند کل هستی چیزی جز این سایه ها و صداها نیست و همه صحبتشان هم طبعاً درباره این هستی و تجربه هایشان از آن خواهد بود. اگر یکی از زندانیان بتواند زنجیرهایش را پاره کند، در نتیجه عمری در بند بودن در مکانی نیمه تاریک، عضلاتش چنان دچار گرفتگی است که حتی سر برگرداندن را برایش دشوار و دردآور می کند و آتش چشمهایش را می زند. سرش گیج می رود. از چیزی سر در نمی آورد. می خواهد برگردد و دوباره روبروی دیوار سایه ها، واقعیتی که می فهمد، قرار گیرد. اگر او را به زور از غار بیرون بکشند و به دنیای بیرون و آفتاب تابان ببرند، پریشان حال و نابینا می شود و مدتی باید بگذرد تا چیزی ببیند یا بفهمد. ولی همین که به عالم بیرون خو گرفت، اگر دوباره او را به غار برگردانند، چشمهایش موقتاً باز از کار می افتد، این بار از تاریکی. و هرچه درباره تجربه هایش به زندانیان بگوید،
برای آنها که چیزی جز سایه و پژواک نمی‌شناسند نامفهوم خواهد بود. برای فهم این تمثیل باید خود را زندانی در بدنهای خود بینگاریم. تنها مصاحبی که داریم زندانیان دیگرند و هیچ یک از ما قادر نیست نفس واقعی دیگری یا حتی نفس واقعی خیش را دریابد. تجربه مستقیم ما نه از واقعیت بلکه از چیزی است که در ذهن می‌پروریم. امیدوارم خسته نشده باشید. یادتون باشه هر چقدر حمایت شما رو بیشتر داشته باشم با انرژی بیشتری میتونم در خدمتتون باشم و اینکه مراقب سلامت جسم و روانتون باشید.